الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا ابی القاسم المصطفى محمد صلی الله علیه و علی اهل بیته الطیبین الطاهرین سیما بقیة الله فی الارضین و اللعن الدائم على اعدائهم اجمعین من الان الى لقاء یوم الدین. اللهم نور قلوبنا بالقرآن و وفقنا للعمل به. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. عرض سلام محضر شما حضار گرانقدر و بزرگوارانی که از طریق فضای مجازی در خدمتشون هستند. پیش از این که وارد بحث بشم یه روایتی رو از رسول مکرم اسلام در رابطه با ارزش و اهمیت این کاری که با هم داریم دست جمعی دنبال میکنیم و اون آشنایی عمیق با فقه. یه حدیث که امروز من دیدم خیلی ما رو امیدوار کرد که با جدیت بیشتر این مباحثه رو پی بگیریم. حالا اگر عزیزان دفتر و قلم دارن این حدیث رو یادداشت بفرمایند، خیلی خیلی زیباست. قال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم: اذا اراد الله بعبد خیرا، هرگاه خدای متعال اراده کرده باشد خیری را نسبت به عبدی، خیر یک عبدی را بخواد، چند تا عنایت ویژه به این عبد میکنه. عنایت کنید، این چند عنایت ویژه نشانه این که خدا نسبت به این بنده اراده خیر کرده است، او رو برگزیده است، او رو انتخاب کرده است. یک، اولین نشانه ای که این انسان مورد عنایت پروردگار اینه فقهه فی الدین. فقهه فی الدین، این بندش را فقیه و آگاه در دین قرار میده. ببین، جستجوگری در مسائل دین و آگاه شدن در مسائل دین از نشانه های اینه که خدا این عبد را مورد عنایت ویژه قرار داده. دو، و زهده فی الدنیا، او رو نسبت به دنیا زاهد قرار میده. بارها عرض شد زهد در دنیا به معنای فقر و نداری نیست، بلکه عدم دلبستگی به دنیاست. امیر دنیاست، اسیر دنیا نیست. پس زهد به معنای نداری و فقر نمی باشد، بلکه دارد ولی وابسته نیست. زهده فی دنیا. پس انسان‌هایی که علی رغم این که دنیا را دارند ولی اسیر دنیا و وابسته به دنیا نیستن، این نشانه این است که این بنده مورد عنایت و لطف ویژه خدا قرار گرفته است. و سوم فرمود و بصره به عیوب نفسه، و بصره با صاد، او را آگاه می کند به عیوب خودش. بله، مشغول به خودش میشه، عیب و نقص خودش رو به دست میاره و در صدد رفع عیوب و نواقص خودش میش باشد. این سه تا ویژگی: فقاهت در دین،
زهد نسبت به دنیا، مشغول شدن به عیوب خودش، آگاهی یافتن به عیوب خودش و رفع عیوب. غرض اون فقره اوله، اذا اراد الله بعبد خیرا فقهه فی الدین. انسانی که نسبت به دینش فقیه باشد، آگاه باشد، تسلط و آگاهی نسبت به مسائل دینی داشته باشد. خب همه باید نسبت به مسائل دین آگاه باشند، اما ما طلبه ها به ویژه. بله، چون مردم انتظار ویژه از ما دارند. زیبنده نیست کسی که اسم عالم و طلبه روش باشه اما نسبت به مسائل دین آگاهی نداشته باشه. بنده وقتی این روایت دیدم گفتم حداقل برکت این جلسه اینی که با این مباحثه‌ای که با هم داریم انشاءالله قصدمون این که نسبت به این مسائل دینی یا آگاهی ما پیدا بکنیم. فردا اگر در باب اجتهاد و تقلید از ما مسئله سوال شده است، آگاهانه بتونیم در مباحث اجتهاد و تقلید جواب سالم و درستی را به مردم ارائه بدهیم. این از باب تیمم و تبرک این روایت به ذهنم رسید و تقدیم محضر شما خوبان شد. لذا عزیزانی که در خدمتشون هستیم و عزیزانی که از طریق فضای مجازی بحث رو دریافت میکنن، عجول نباشیم در زود بودن نتیجه بحث. نه، بذار بحث ها خوب منقح عالمانه مطرح بشه و انشاءالله بتونیم به یک نتیجه مطلوبی برسیم. خب به حول قوه الهی در جلسه گذشته ما معنای لغوی اجتهاد رو با هم به گفتگو نشستیم، دو تا قول مطرح کردیم، گفتیم به نظر میاد که همون قول اول درست باشه، دلیلش رو هم بیان کردیم که الاجتهاد و تحمل المشقه میشه. اما از امروز به بعد به حول قوه الهی وارد معنای اصطلاحی اجتهاد میشه. شما اگر به کتبی که در باب اجتهاد و تقلید نوشته شده ملاحظه بفرمایید، چندین تعریف برای اجتهاد شده است. ما در میان این تعاریف مختلفه سه تعریفی که از همه مشهورتر و قائل هم دارد، این سه نظر رو، این سه تا تعریف رو مطرح میکنیم، با هم به گفتگو میشینیم، بعد ببینیم که به نظر شما با توجه به تعریفی که برای لغت اجتهاد کردیم کدام یک از این سه تعریف تناسب بیشتری با معنای لغوی داره. معنای اول برای تعریف اصطلاحی اجتهاد، مرحوم علامه حلی رضوان الله تعالی علیه و جناب حاجبی و دیگران این گونه اجتهاد رو تعریف کردن و مشغولم تقریبا بین متأخرین شاید این باشه. یادداشت بفرمایید. الاجتهاد استفراغ الوسع، الاجتهاد استفراغ الوسع فی تحصیل الظن بالحکم الشرعی الفرعی. یه بار دیگه عرض میکنم، الاجتهاد استفراغ الوسع فی تحصیل الظن بالحکم شرعی.
مرحوم محقق هندی صاحب شرایع هم یک تعریفی نزدیک به همین تعریف مذکور داره. اینم یادداشت بفرمایید. مرحوم محقق هندی در معارج الاصول جلد 1 صفحه 179 ایشون میفرماد الاجتهاد فی عرف الفقها بذل الجهد. تو تعریف قبلی چی گفتیم؟ استفراغ الوسع. ایشون تعبیر رو عوض میکنه، الاجتهاد بذل الجهد فی استخراج الاحکامش شرعیه. بذل الجهد فی استخراج الاحکامش شرعیه. طبق این تعریف، این مطلب رو حتما یادداشت بکنیم بعداً کار کنیم. طبق این تعریف اجتهاد را فعلی از افعال مجتهد میدونن. بله، طبق این تعریف اجتهاد کاری از کارهای مجتهده. ببین، الاجتهاد و استفراغ الوسع. اجتهاد این که انسان تمام تلاش خودش رو به کار ببنده. عبارت اول تمام استفراغ الوسع یعنی تمام توان خود را به کار ببندد برای به دست آوردن ظن و اطمینان بفرمایید به حکم شرعی. عنایت کنید 3 تا قید در این تعریفه. 1. به کار بستن تمام تلاش و کوشش. درست شد؟ 2. چرا تلاش و کوششم را به کار میبندم؟ به خاطر اینکه ظنی حاصل بشه برای من، اطمینانی حاصل بشه. 3. اطمینان نسبت به چی حاصل بشه؟ بله، برای استخراج حکم شرعی. تمام تلاش رو به کار میبرم فی تحصیل ظن، به خاطر اینکه ظنی حاصل بشود نسبت به حکم شرعی فرعی. و عبارتی که از محقق هندی خوندیم همینه، بذل الجهد. انسان تمام تلاش خودش رو بذل بکند برای استخراج احکام شرعیه. پس طبق این تعریف بله، اجتهاد فعلی از افعال مجتهده. چرا؟ بذل الوسع کار است یا نیست؟ شما تمام تلاشت رو به کار میبندی. یا تعبیر اولی استفراغ الوسع کار دیگه. پس اجتهاد اون تلاش مجتهده، اون تحصیل و ظن بالاحکام نتیجه این تلاشه. بله، یعنی اگر ازش سوال بکنن چرا داری این تلاش رو انجام میدی، میگه میخوام ظن پیدا بکنم، اطمینان پیدا بکنم و به دست بیارم احکام شرعیه را. درست شد؟ پس طبق این تعریف اجتهاد فعل من افعال مجتهد، کاری از افعال مجتهد می باشد. این یه تعریف. تعریف دوم رو مرحوم شیخ بهایی رضوان الله تعالی علیه و دیگران اینجور معنا کردن. فرمودن اجتهاد کار نیست، اجتهاد یه ملکه هست. بعداً توضیح میدیم ملکه یعنی چی. بله، ملکه بله اون توان و قدرت درونی یک مجتهد را میگن. میگه اگر کسی در خودش این توان را ببیند او مجتهد است، چون این توان را میتونه به کار ببنده. این عبارت یادداشت کنی از مرحوم بهایی، الاجتهاد ملکتون
یقتدر بها على استنباط الحکم الشرعی الفرعی. الاجتهاد ملکة یقتدر بها على استنباط الحکم الشرعی الفرعی. طبق این تعریف دوم، اجتهاد به عنوان یک ملکه و یک حالت نفسانی هست، اصلا کاری به فعل مجتهد و تلاش مجتهد نداره. پس مجتهد کیه؟ بفرمایید طبق این تعریف مجتهد کسی است که این ملکه نفسانی درش وجود، ملکه نفسانی یعنی اون توان، استعداد. دقت کردین؟ بله 5 سال 10 سال 20 سال تو حوزه بوده، مقدمات علوم اجتهاد رو به دست آورده، الان این توانمندی درش وجود دارد که بتواند احکام شرعی رو استنباط بکنه. پس طبق این تعریف موضوع اجتهاد ملکه هست، اون صفات نفسانیه. اما طبق تعریف اول فعلی از افعال مجتهدین بوده، چون فرمود الاجتهاد استفراغ الوسع بذل الجهد. این هم تعریف دوم. تعریف سوم تعبیر بنده است، یه تعریف ترکیبیه، یه تعریف ترکیبی است از دو تعریف فوق. یعنی نه اجتهاد رو فقط فعل من افعال المجتهد میدانیم و نه اجتهاد رو فقط ملکه نفسانی میدانیم، بلکه ترکیب از این دو میدانیم. این عبارت رو یادداشت بفرمایید. الاجتهاد ملکتون یمکن استخدامها. ببین چجوری داریم این دو تا تعریف بالا رو توی یک تعریف میگنجانیم. الاجتهاد ملکتون یمکن استخدامها فی اقامت الحجه، فی اقامت الحجه علی الحکم الشرعی اول وظیفت العملیه، اول وظیفت العملیه. حالا انشاءالله در توضیح میگه. ما اجتهاد رو هم در استنباط حکم شرعی قبول داریم، هم در جایی که فقدان دلیل باشه که رجوع میکنیم به اصول عملیه. آیا هر کسی میتوند بگوید الان مجرای کدام اصل از اصول عملی است؟ نه، کسی که صاحب نظر باید باشه، کسی که دارای ملکه باشد. خب ببینید این تعریف ما شده تعریف ترکیبی. هم ملکه را آوردیم، الاجتهاد ملکتون یمکن استخدامها میشه همون بذل الوسع، بذل الجهد میشه، ترکیبی هم از ملکه و بذل الجهد میباشد. پس این سه تعریفی است که برای اجتهاد در اصطلاح بیان فرمودند. یک، اجتهاد فعل من الافعال که همون بذل الجهد باشه، استفراغ الوسع باشه. دو، اجتهاد یک ملکه نفسانی هست. سه، تعریف ترکیبی، اجتهاد هم ملکه هست هم بذل الجهد می باشد. خب ما اومدیم یک تصویری درست کردیم از تعریف اصطلاحی اجتهاد. بله اگر یادتون باشه گفتیم برای هر کاری اول موضوع باید تحریر بشه، بعد اقوال در اون مسئله، ادله اقوال، بعد قول مختار. الان موضوع ما چیه؟ الاجتهاد ما هو فی الاصطلاح.
اجتهاد در اصطلاح فقها چیست؟ پس موضوع ما تعریف اصطلاحی اجتهاده. مرحله دوم اقوال. گفتیم فی المسئله ثلاثه اقوال، 3 تعریف برای اجتهاد شده، اول، دوم، سوم. اما مرحله بعدی که انشاءالله الان میخواییم وارد بشویم در رابطه یا تحقیق این افعال سگانه هست که ببینیم کدام بفرمایید، بله، کدام قول درسته. اما قبلش 2 تذکر مهم رو میدم، این رو هم یادداشت بفرمایید. فرق بین تعریف اول و دوم در چیه؟ فرق تعریف اول و دوم، فرقشون این است که ممکن است کسی ملکه استنباط داشته باشد طبق تعریف دوم، اما بذل الجهد، بله، بذل الجهد نکرده باشه، حتی یک حکم شرعی را هم استنباط بالفعل نکرده باشد. ببین الان خیلی ها مثل ابتدا تشریح، طرف رفته رشته پزشکی دکترا رو خونده، مدرک رو هم گرفته، اما مطب باز نکرده. پس این توان پزشکی را دارد اما به مرحله اجرا نمیرسانه. اینا فرمودید؟ اما به خلاف کسی که میاد بذل الوصف میکنه برای استنباط احکام، که حتما باید ملکه داشته باشه. به الا اگر کسی ملکه اجتهاد رو نداشته باشه، اصلا بذل الوصف فی تحصیل ظن بالاستنباط الحکم شرعی معنا نداره. بعد هر کی میخواد بذل الوصف بکنه قبلش باید ملکه اجتهاد داشته باشه. اما ای چه بسا کسی ملکه اجتهاد را دارد ولی بذل الجهد و بذل الفعل نداشته باشه. این یک تذکر. تذکر دوم شاید کمتر شنیده باشید. مل فرق بین المجتهد و الفقیه. چه فرق است بین مجتهد و بین بفرمایید فقیه؟ میگی فرقشون از نظر نسب اربع عموم به خصوص مطلقه. عموم به خصوص مطلقه. کل فقیه مجتهدون، هر فقیهی مجتهد هست، اما هر مجتهدی فقیه نیست. بعض المجتهده فقیه. حالا این عموم به خصوص مطلق، کدوم مطلقه کدوم خاصه؟ جواب کل فقیه مجتهدون، بله، اما از این طرف کل مجتهد لیس به فقیه، بعض المجتهد فقیه. ما گفتیم نسبت عموم خصوص مطلقه، عام و خاص مطلق. در این مثال عام کیه؟ خاص کیه؟ عام فقیه، خاص مجتهده. ولکن اشتباه فرمودین همتون. اونی که سور قضیهش کل او خاصه، اونی که سور قضیهش بعض او چیه؟ عامه. شما الان نسبت بین انسان و حیوان نسبت چه نسبتیه؟ آقای فیاض بگو چه نسبتیه؟ چی جوری بیان میکنی این عموم خاصه؟ حیوان عام، انسان. خب چی جوری بیان میخواد بکنی؟ چی میگی؟ میگه کلو
کل انسان حیوان، بلکه بعض الحیوان انسان. الان تو همین کل و بعض کدوم عام کدوم خاصه؟ کل انسان میشه خاص، بعض الحیوان انسانون میشه عام. یه عده چون این سور قضیه رو میبینن کلمه کل و بعضه، مثلا شما به اشتباه افتاده بودید، دقت فرمودید؟ نه، اونی که سور قضیهش کل این میشه خاص، اونی که بعضه میشه عام. اینجا والا همین میگیم کل فقیهن مجتهدون، اما ولیس کل مجتهدن به فقیه، بلکه بعض فقیهن مجتهدون. درست شده؟ چرا؟ بین فقیه به کسی گفته می شود که رفته استنباط کرده، فتوا را هم صادر کرده، حداقل چند تا فتوا ازش دارید. اما مجتهد چطور؟ بله؟ نه، ملکه استنباط را داره، شاید هنوز یک فتوا هم ازش صادر نشده باشه. درست شد؟ پس اینم فرق بین فقیه و مجتهده. الان ما هم داریم در تعریف اجتهاد بحث میکنیم، داریم مجتهد را تعریف میکنیم. دقت فرمودید؟ کار به فقیه نداریم. خب ما 3 تا قول برای اجتهاد اصطلاحی ذکر کردیم، اما انشاءالله میخواییم وارد بحث بشیم. من که اینجوری نوشتم تحقیق حول تعریف الاول، یه تحقیقی میخوام بکنیم اطراف تعریف اول. چی گفتن؟ الاجتهاد استفراغ الوسع او بذل الجهد فی استخراج الاحکام الشرعیه الفرعیه. درست شد؟ گفتیم طبق این تعریف اجتهاد فعلی از افعال، بفرمایید، مجتهده، کاری از کارهای مجتهده. سوال یادداشت بفرمایید. اگر اجتهاد فعلی از افعال مکلفه، متعلق این فعل چیست؟ متعلق این فعل چیست؟ این سوال نوشتید، میخوام سوال توضیح بدم. عنایت کنید. شما بگید استفراغ الوسع، تمام تلاش خودش را به کار میبنده. بذل الجهد، تمام تلاش خودش رو بذل و بخشش میکنه. یه سوال مطرح میشه، تمام تلاش خودش را به کار میبندد برای چه؟ متعلق فعل چیه؟ مقصود و هدف از این کار چیست؟ فرمودید؟ آیزشان روشن شد؟ متعلق فعل میگین چه؟ یعنی این فعل و این کار میخواد به کی تعلق بگیرد؟ برای چیه؟ شما میگه الاجتهاد و استفراغ الوسع، تمام تلاش رو به کار میبنده. خب یک مخاطب سوال میکنه تمام تلاش رو برای چه به کار میبنده؟ اون برای چه، اونی که تو جواب میاد میشه متعلق فعل. دقت کردید؟ یعنی این کار میخواد به چی تعلق بگیره؟ هدف از این کار چیست؟ چیه الان؟ آیا منظور میگه استنباط حکم شرعی؟ دو تا چیز داره. چی؟ یکیش تحصیل الحجه، یکیش حکم شرعیه. آیا ما تحصیل حجت رو میخواییم یا حکم شرعی؟ کدوم بالاخره؟ یک فعل متعلق بیشتر نداره. تحصیل الحجه باید باشه. والا که تعریف اول بخون از نه فی تحصیل زن، متعلق فعل شما تحصیل و زن، یعنی به دست آوردن زن و اطمینانه. درست شد؟ تعریف بعد از خدمت از کنم که محقق احیا بون چیه؟ تحصیل الحجه.
سوال ما این که بالاخره متعلق این فعل چیست؟ ببین این ظرافتکاری ها رو باید دقت بکنیم، بعد بگیم کدام یک از این سه قول قوی تره. بله، وقتی ضعف های یک قول رو آدم متوجه بشه، فقیه یواش یواش این قول رو میذاره کنار، میره دنبال قول بعدی. خدا رحمت کنه یک از اساتید ما رو فرمود که اجتهاد کیلویی نیست تو گذر خان قم باشه شما بگی آقا 1 کیلو اجتهاد به من بده. نه، اجتهاد همین ممارسته. به الان من همین یه سوالی مطرح کردم ذهنتون درگیر شده. گفتیم طبق تعریف اول اجتهاد فعل من الافعال المجتهد. بعد گفت هر فعلی چی میخواد؟ متعلق میخواد. توضیح دادم یعنی بالاخره این کار رو میکنم برای چی؟ طبق یک عبارت گفت استفراغ الوصف فی تحصیل زن. یکی دیگه میگه نه، بذل الجل فی تحصیل الحجه. یه قول سوم داره عرض میکنه. خب شما میگید بالاخره که چی؟ کدومه؟ داداش بفرمایید. درباره متعلق این بذل الجهد و فعل مجتهد حداقل 3 نظر هست. 1، متعلق این فعل، بله، متعلق این فعل ظن و اطمینان به حکم شرعی است. بله، استفراغ الوصف فی تحصیل زن. 2، متعلق این فعل علم به حکم شرعی است، نه ظن به حکم شرعی است. قول سوم متعلق این فعل تحصیل الحجت علی الحکمش شرعی. درست شد؟ حالا شما یه محقق باید برای فردای درسی به این کدامشون درسته؟ استفراغ الوسع، بله، بذل الجهد برای تحصیل ظن یا تحصیل علم به حکم شرعی است یا تحصیل الحجه و دلیل علی الحکمش شرعیه. کدومه؟ ببینید، خب دقت فقط دارم راهنمایی میکنم برای فردا ذهنتون آماده بشه. طبق قول اول و دوم ظن و علم محصول و نتیجه حجت و دلیله. یعنی مجتهد وقتی به یک دلیل رسید، یعنی به یک آیه و به یک روایت رسیده، ظن به حکم شرعی پیدا می کند و اگر اون دلیل متواتر باشد قطع به حکم شرعی پیدا می کند. دقت کردید؟ پس شما بذل الجهد نمی کنید که به قطع این تعریف و شیء است به صبرهی و لوازمی است. پس شما بذل الجهد می کنید به دلیل برسید، به دلیل حکم شرعی برسید،
یا اجتهاد میکنید که به ظن به حکم شرعی برسید یا به علم به حکم شرعی باشید؟ کدومه؟ الان جواب شما همه هواییه، یعنی همینجوری دارید استحسانی جواب. فکر بکنید، دقت فرمودید؟ فردا انشاءالله بخوایم بحث بکنیم طبق این تعریف که اجتهاد را فعلی از افعال میدانند، بالاخره متعلق فعل ظن به حکم شرعی است، علم به حکم شرعی است، یا تحصیل الحجت علی الحکمش شرعی می باشه. حالا مطلب رو یادداشت بفرمایید. اما دیدگاه اول یعنی چی؟ استفراغ الوسع لتحصیل ظن بالحکمش شرعی. خب این را بزرگانی مثل مرحوم علامه یادداشت کنید. مرحوم علامه در نهایت الوصول الی علم الاصول، دوستانی که میخوام پیش مطالعه بکنن، نهایت الوصول الی علم الاصول جلد 5 صفحه 167 عبارت ایشون رو یادداشت بفرمایید. فرمود الاجتهاد استفراغ الواسع فی طلب الظن، استفراغ الواسع فی طلب الظن بشیء من الاحکام الشرعیه. استفراغ الواسع فی طلب الظن بشیء من الاحکام الشرعیه. جناب علامه الان متعلق فعل رو چی میدونه؟ بفرمایید. طلب الظن، تحصیل الظن. میخواد اطمینان پیدا بکنیم به حکمی از احکام شرعیه. پس ایشون الان متعلق فعل رو تحصیل الظن میدونه. انشاءالله فردا عبارتش رو مفصل من توضیح میدم. تازه اینقدرم روی این فرمایش خودش مانور میده، میگه این تعریف هم یه تعریف تامه، جنس و فصل داره. این رو آوردن چی رو خارج میکنه، این رو آوردن چی رو خارج میکنه، این رو آوردن چی رو خارج میکنه، سرآخر میگه این تعریف خیلی خوبیه. فردا اگه انشاءالله خدا عمری مرحمت بفرماد، فرمایش مرحوم هلی و ابن حاجب و دیگرانی که متعلق فعل را بفرمایید تحصیل الظن میدانند، اول استدلال اونها رو بیان میکنیم، بعد ببینیم آیا این دلیل تامه یا این دلیل تام نیست. انشاءالله به همین شکل دوستان بریم مطالعه بکنن. دقت فرمودید؟ با مطالعه سر کلاس بیاییم، با هم به گفتگو بنشینیم. پس الان فردا موضوع بحث ما تحقیق فی حول کلام مرحوم علامه هلی و ابن حاجب که متعلق فعل را اولا اینها اجتهاد رو فعل من افعال المجتهد میدونن. سوال ما کردیم هر فعلی نیاز به متعلق داره. متعلق فعل چیه؟ تحصیل الظن بالاجتهاده. انشاءالله بحث بکنیم دلیل اینها چیه. بله، بعد بفهمیم آیا این قول مورد قبول هست یا مورد قبول نیست. انشاءالله اگر عمری باقی باشه برای فردا.